نشسته در حیاط و ظرف چینی روی زانویش، اناری بر لبش گل کرده، سنجاقی به گیسویش. قناری های این اطراف را بی بال و پر کرده، صدای نازک برخورد چینی با علنگویش. اگر پیچ امین الدوله بودم می توانستم کمی از ساقه هایم را ببندم دور بازویش. تو را از من جدا کردند هر باری به ترفندی، یکی با خنده تلخش، یکی با برق چاقویش. قضاوت می کند تاریخ بین خان ده با من، که از من شعر می ماند از او هم باغ گردویش. رعیت زاده بودم دخترش را خوان نداد و من هزاران زخم در دل داشتم، این زخم هم رویش.